صدای واژه ها در کتابخانه گویای ایران صدا، مجموعه ارزشمند از کتاب های گویا. www.iranseda.ir. فصل اول. سلام خانم مکلارن. دانیل، تا حالا این همه پرنده تو آسمون شهر دیده بودین؟ نه، اولین باره. فکر کنم باید کنار دریا طوفانی چیزی شده باشه که اونا رو کشونده تو شهر. خب مرغ مینای من آماده است؟ متاسفانه هنوز نرسیده، ولی فکر کنم دیگه تو راه باشن. همین الان ها باید برسن. میدونین این روزا ترافیک همه ی برنامه ها رو به هم میریزه. میشه محبت کنین اونا رو هم برام بفرستین؟ تو من خیلی نمیتونم منتظر بمونم. گفتم که احتمالا باید نزدیک باشن. اجازه بدین همین الان میرم بالا تماس میگیرم ببینم کجا. باشه خانم مکلارن، اما از همین الان بدونید من خیلی منتظر نمیمونم. ببخشید، میشه کمکم کنید؟ چی؟ گفتم ببخشید، میشه کمکم کنید؟ اینجا دنبال چی میگردین آقا؟ مرغ عشق. مرغ عشق؟ بله، تا اونجایی که من میدونم چندین نوع ازشون وجود داره، درسته؟ بله، چندین نوع هستن. شما از کدوم نوعشو میخواین؟ راستش من یه جفتشو برای تولد خواهرم میخوام، یه جفت بی سر صداشونو. این کاملا متوجه. البته در این حال نمیخوام خیلی منزوی و کنار گیر باشن. نه نباید باشن. خب حالا شما یه جفت پرنده دارید که با هم صمیمی باشن؟ فکر کنم داشته باشیم. دنبالم بیاین تا ببینم چی براتون پیدا میکنم. اونا مرغ عشق نیستن؟ نه، اونا یه جور پرنده هندیه به اسم سینسوت. منظورت همون پرنده های جنگی هم؟ آره، میشه اونم بهشون گفت. اینم از مرغ عشق. اینا قناری هم؟ قناری؟ یه تعداد قناری هست یه تو قفس. بخشید خانم، منظره این پرنده هایی که تو قفسه باعث نمیشه احساس بدی بهتون دست بده؟ احساس بد؟ آره، از این جهت میگم که پرنده های بیچاره رو اینطوری تو قفس حبس کردیم. خب خیلی نمیشه که همینطوری ولشون کنیم تا تو مغازه پرواز کنه. خب سال دیگه ای نداریم؟ چرا؟ دلم میخواد بدونم دلیل خاصی داره که اونا تو قفس های جدا از هم نگهداری میکنی؟ معلومه. چون نمیخوایم بهشون آسیبی برسه. میدونید که نژادهای مختلف با هم سازگار نیستن، مخصوصا تو فصل پوست‌اندازی. دقیقاً. اون خیلی دوران خطرناکیه. بگم الان هم دوره پوست‌اندازیشون باشه نه؟ برای بعضیشون بله. میشه بریم بگیم چه جوری پوست میندازن؟ خب تو همچین موقعی یه چهره ترسو و خجالت زده به خودشون میگیرن. چه؟ متوجه شدم.
حالا بالاخره مرغ عشق دارین یا نه؟ بله بله، این دوتا فرسقلی که تو این قفس مرغ عشقن. میشه یکیشو از قفس در بیارید من ببینم؟ البته همین الان. بفرمایید. خودم فرار کرد. نگران نباشی الان میگیرمش. ممنون. خواهش میکنم خانم ملانی دانیلز. شما چی گفتی؟ گفتم خواهش میکنم خانم ملانی دانیلز. شما اسم من از کجا میدونید؟ کلاقه بهم خبر داد. چی؟ روز خوش خانم دانیلز. من از اولش هم میدونستم شما صاحب این مغازه نیستین. من از خرید مرغ عشقم منصرف شدم، از جای دیگه تهیهش میکنم. حساب کنیم ببینم. بله. پرسیدم شما اسم منو از کجا میدونین، چون من اصلا شما رو به جا نمیارم. ولی من خوب شما رو به جا میارم. از کجا؟ تو دادگاه با هم آشنا شدیم. کدوم دادگاه که من شما رو یادم نمیاد؟ شاید شما اون روز حواستون به من نبود، اما من شما رو خوب یادم میاد. یکی از همون روزایی بود که مثل امروز درگیر یکی از این شوخی های جدیتون بودین، همونی که باعث شد یه پنجره بشکنه. من اون پنجره رو نشکنم. ولی شوخی بی مورد شما باعث شد اون پنجره بشکنه. به نظرم قاضی به خاطر اون کارتون باید مینداختتون زندان. شما کی هستین آقا؟ پلیس؟ من فقط تابع قانونم خانم دانیلز. از آدماییم که شوخی بی جا میکنن راستش اصلا خوشم نمیاد. یعنی قصه مرغ عشق رو مطرح کردین تا فقط حرفو برسونین به اینجا، با وجودی که میدونستین من صاحب مغازه نیستم. نه من واقعا مرغ عشق رو میخواستم، فقط باهاتون وارد شوخی شدم تا متوجه بشید که یک شوخی بی مورد اصلا جذابیتی نداره. شما روز خوش خانم دانیلز. تو دادگاه میبینمتون. پس اینطوریه. باشه. خانم دانیل بالاخره تلفنشون رو جواب دادن. اونام گفتن خیلی وقت راه افتادن، احتمالا باید خیلی نزدیک باشن. تو خیابون چه خبره خانم دانیل؟ باید پلاکی یه اتومبیل رو حفظ میکردم. اتفاقی افتاده؟ خانم مکلارن میتونم از تلفنتون استفاده کنم؟ بله حتما. ممنون. خب الو چارلی دفتری؟ آره میخوام بیام اونجا. باید از روی شماره پلاک یه ماشین اسم صاحبش و آدرسش رو برام در بیاری. باشه تا نیم ساعت دیگه اونجا. شنیدین در مورد مرغ مینا چی گفتم؟ بله، اما دیگه از خریدن اون منصرف شدم. میخوام به جاش دو تا مرغ عشق ببرم. باشه خانم دانیل، هر طور راحتی. بخیر آقا. روز بخیر خانم. میشه یه لطفی به من بکنین؟ اگه از دستم بر بیاد حتما. من دنبال یه مردی به نام میچ برنر میگردم، اونو میشناسین؟ بله. کجا زندگی میکنه؟ همینجا تو خلیج بودگا. اینو میدونم، دنبال آدرس دقیقش میگردم. درست اون ور خلیجن. میشه دقیقا نشونم بدین کجا؟ دنبال من بیاید. داریم میریم خونهشون؟ نه، میخوام از جلوی در مغازه بهتون نشون بدم تا دقیق متوجه بشید کجاست. متشکرم. خیلی خوب، اون دوتا درخت بزرگو میبینین؟ منظورتون اون طرف خلیجه؟ بله، اون خونه سفیده رو چی؟ بله بله اونم میبینم. خانوادهش اونجا زندگی میکنن. یعنی خانم آقای برنه؟ نه نه، فقط لیدیا و دوتا بچهش. دوتا بچهش؟ بله، لیدیا مادر آقای برنره. منظورم از دوتا بچهشم آقای میچ برنر و خواهر کوچیکشه. بله متوجه شدم.
از اون جاده هم میتونیم بریم سمت پشت خلیج. آها، راهی نداره که از پشت کلبه به اونجا برسم؟ از پشت کلبه؟ خب بله، حقیقتش میدونین من یه سورپرایز برای آقای برنر دارم، به خاطر همین نمیخوام در بد ورود منو ببینم. خب اگه اینطوره میتونین با یه قایق موتوری مستقیم از تو دل خلیج برید تا اونجا، بعدم از کنار اسکله یواش برید به سمت کلبه. البته اگه بلد باشید قایق موتوری برونید. معلومه که بلدم. خیلی خوب، این عالیه. اگه بخواید من میتونم براتون یه قایق سفارش بدم. البته که میخوام، خیلی ممنون. پس یه کم منتظر باشید. ببخشین اسم دختر خانم لیدیا چیه؟ آلیس فکر کنم. فکر میکنین یا مطمئنید؟ فکر کنم، ولی اگه میخواید مطمئن بشید میتونید برید از معلمش که خونش تو جاده اول خلیجه بپرسید. اولین در سمت راست، جلوش هم یه صندوق پست قرمز رنگه، خانم آنی هیورت. دانیلزم. ببخشید که مزاحم شدم. زمان دیگه لباساتون رو بگیری کردیم. اون آقا تو مغازه روبروی خلیج منو فرستاد. همونجا که هم پستخونه بود هم سوپرمارکت. گفت شما میتونید اسم خانم لیدیا رو به من بگید. کاتی؟ ها، پس اسمش کاتیه. اما اون آقا گفت آلیسه. به خاطر همین هیچ وقت نامه های اهالی روستا درست به دستشون نمیرسه. احتمالاً برای کار خاصی میخواید کسی رو ببینید؟ خب نه دقیقا. شما دوست اونا هستید؟ نه دوست نیستم. خیال دارید اینجا زیاد بمونید؟ نه خیلی، شاید چند ساعت. پس بعد از دیدن کسی اینجا رو ترک میکنید؟ شاید یه همچین چیزی. متاسفم، نمیخوام خیلی مرموز به نظر بیام، اما بیشتر از اینم نمیتونم بگم. اصلا به من هیچ ربطی نداره. خب من دیگه میرم. روز خوش. بدرقتون میکنم. ممنون. چه ماشین قشنگی داری. از سان فرانسیسکو میاد؟ بله. پس اونجا باید میکم دیده باشی. بله، همه میچه اونجا میبینم. بله چه توی؟ حالا شما به نظر مرموز میاد. نه اصلا، من مثل یه کتاب بازم، فقط بعضی وقتا مرموز میشم. چقدر قشنگم. اینه چی هستن؟ مرغ عشق. عجب، مرغ عشق. موفق باشی خانم دانیل. خیلی خوب مرغ عشقای کوچولو، همینجا ببینی. خانم دانیل صبر کنید. خانم دانیل حالتون خوبه؟ نه، نوک شده به سرم. داره خون میاد. نمیدونم چرا این کارو کردم. درمانش کنیم. لطفا برگردید سمت خونه ما. تا یه چند دیگه مادرم و خواهرم میان، میتونیم با اونا آشنا شیم. ممنون. خودم از پسش برمیام. لج بازی نکنید لطفا. دارم تصفت خون میاد. اما هیچ وقت از یه وکیل نخوان یه نفر تو همچین وضعیتی تنها بذاره. لطفا. یه. پس شما یه وکیلی؟ بله، یه وکیل جنایی. پس به خاطر همین دوست دارین همه رو پشت میلای زندان ببینید؟ من رو که نه، فقط اونایی که خلاف میکنن و شوخی جدی میکنن. دقیقا. حالا شما بگید برای چی خودتون رو زحمت انداختید و تا اینجا اومدید؟ من دیدم مرغش کار گذاشتید جلوی در خونه ما و فورا رفتین.
اونا برای تولد خواهرتونه. نخواستم باعث بشم بدون کادوی تولد بمونه. بعدم خودم خیال داشتم بیام اینجا، باید به یکی از دوستام اینجا سر میزدم. کدام دوستتون؟ آنی هیبرت. میدونی ما یه زمانی با هم توی یه کالج بودیم. چه کنایه کوچیکه. بله، من فکر میکردم به خاطر من تا اینجا اومدید. میکردم دوست داشتیم بدونی من کیم، کجا زندگی میکنم. چرا باید به احوال شما کنجکاو باشم؟ خودتون چه فکر میکنین؟ من فقط دوست داشتم اون مرغ عشق به دست خواهرتون برسه. حالی کاری من اعتراف میکنم، دوست داشتم شما یک بار دیگه ببینم. من اون رفتاری که پرنده فروشی با هم داشتی؟ نخواین همچین چیزی رو باور کنم. یه باورش به خودتون بستگی داره. خب بفهمتون ترتی میدم همینجا تو هوای باز بشینم. هر طور دوست دارین. پس من میرم برای ضد عفونی کردن زخم سرتون آب و اکسیژن رو بیارم. خیلی لطف میکنی. خواهش میکنم. تا کی تو خلیج میمونی؟ نمیدونم، شاید فقط امشب. حالا کجا میمونی؟ پیش آنی. خوبه، اینم آب و اکسیژن. اینجا چه خبره میچ؟ زود برگشتی مامان. پرسیدم اینجا چه خبره؟ مامان ایشون خانم دانیل هستن، مهمان من. زحمت کشیدم برای تولد کتی، دو تا پرنده‌ای رو که من نتونستم به موقع تهیه کنم خریدن آوردم اینجا. خوشبختم خانم برنر. منانی دانیل هستم. منم همینطور. اما چرا از سرتون خون؟ متاسفانه یه مرغ دریایی بهم حمله کرد. طوری نیست، دارم ضد عفونیش میکنم. غیر از این مادر، من از خانم دنیلز خواستم به خاطر لطفی که بهمون کردن امشب مهمون ما باشن. اما من خواهش کنم دعوت ما برای امشب بپذیرید خانم. خدای من اونجا رو فکر کنم وقتی کوش کردن نیستیم احتمالا دارم جمعی که تا چند تر خوش کن. خیلی زیادم دیگه موشا رو ببینیم چطور تو زیاده کنم یه سیمه برق نشستن کلی هم کلاق ما بنا شده با دیدنشون آدم میترسه. این اصلا نگرانی نداره، گفتم که احتمالا دارم جمعی شده تا خوش کنم. صدای واژه ها در کتابخانه گویای ایران صدا، مجموعه ارزشمند از کتاب های گویا. www.iranseda.ir. فصل دوم. مامان جمع کردن ظرفا رو میذاشتی برای بعد از رفتن خانم دانیلز. خانم دانیلز میچ یعنی چی؟ متوجه منظورتون نمیشم. واقعا تو با این زن دیروز تو پرنده فروشی آشنا شدی و اون امروز این همه راه تا اینجا به خاطر دوتا مرغ عشق اومده؟ منه؟ بقیه همونطور که بهتون گفتم قبلا تو دادگاه دیده بودمش، ولی دیروز برای اولین بار تو پرنده فروشی باهاش حرف زد. به هر حال دختر فوق‌العاده‌ای. خیلی هم باوقار. دقیقا همینطوره. اما من پارسال تو ستون شایعات در مورد کارهای احمقانش یه چیزایی خوندم. مامان میخودی نگران نباش، اون روزا ما یه چیزایی مینویسن چون میخوام با پدر ملانی که رقیبشونه رقابت کنن. بعدش من خودم بلدم چطوری از پس ملانی بر بیام. درست حد زدم، دوستش داری. شما هیچ وقت اشتباه حدس نمیزدی. فقط امیدوارم درست انتخاب کرده باشی و بدونی چی میخوای. من دقیقاً میدونم چی میخوام. همچنین خانم دانیل خواهش میکنم فردا تو جشن مدرسه‌مون شرکت کنه. قبول نمیکنه، میگه صبح زود باید برگرده سان فرانسیسکو. نگران نباش کتی، من خودم راضیش میکنم بمون. بیا بریم. اما چطوری؟ اینطوری ببین خانم دانیل.
لطفاً فردا برای جشن مدرسه کتی بمونید و کادوی تولدش رو اینجوری کامل کنید. اون از موندن شما خیلی خوشحال میشه. اول اینکه لطفاً با من راحت باشین. وقتی میگی خانم دنیلز معذب میشم. بعدم من واقعاً باید برم. خواهش کردم ازتون. لطفاً. باشه. اگه کتی اینطوری خوشحال میشه میمونم. نمیدونم مامان، پرنده ها به شیشه نوک دادن و رفتن. فکر کنم امسال گرس نمیدن. امیدوارم هر چیز زودتر کوچ کنن و برن. واقعا ازتون ممنونم. با موندنتون کتی رو خیلی خوشحال کردید. خواهش میکنم، کمترین کاری بود که میتونستم برای خوشحال کردنش بکنم. اون پرنده ها انگار حسابی نظرتون رو جلب کردن، اصلا حواستون به من نیست. بله، معذرت میخوام. حقیقتش همه دیشبشون به خونتون حسابی منو ترسونده. حالا هم احساس میکنم دارم اونم به این شم حمله تبیر جاری. خب شما کارشون رو چی تبیر میکنید؟ نمیدونم دروغ چرا شاید هم اصلاه اینکار درست حد زدم. اونجا رو نگاه کنین آقای ایلیچ، دارم میان این بار واقعا یه جوری هم دارم میان که اینگار به قصد حمله هست. خوبی آره زود باشید بیان بردارید تو مدرسه برای تمام بگیرید. از اینجا نریم هیچ کس نمیتونه از مدرسه بره بیرون. آره متاسفانه، منو بگو که فکر میکردم بعد از ظهر برمیگردم سان فرانسیسکو. تا تکلیف این پرنده ها روشن نشه شما نمیتونید از خلیج برید، ممکنه حتی تو راه بهتون آسیب بزنن. اما نمیتونم اینجا هم بمونم. چرا؟ خب میتونید مثل دیشب مهمان ما باشید، البته اگه بهتون درد نگذشته باشه. این چه حرفیه؟ خیلی هم خوش گذشت. مصاحبت با کتی هم عالی بود. خب پس امشب هم پیش ما بیاد. اینم چایی. متشکرم. خیلی خوشحال شدم که شما امشبم پیش ما موندین خانم دنیل. منم همینطور. البته به نظرم امشب میتونستیم بریم، چون به محض اینکه از خلیج میرفتیم بیرون میافتادین تو بزرگراه و دیگه خطری نه. نه مامان، بهتر بود میموندن تا مطمئن بشیم خطری نیست. اونجا رو نگاه کنید، جوجه یه مرغ دریایی از شومینه افتاد پایین. خدای من. می‌فهمم، چرا باید بیان توی خونه؟
بزنه به الکس رو بگم برامون کمک بفرسته. اداره پلیس خلیج بودگاه بفرمایید. میتونم الکس، یه اتفاق بد برام افتاده، به کمک احتیاج داریم. میدونم پرنده ها به خونتون حمله کردن. چی؟ گوش کن میچ، من هیچ کمکی نمیتونم بهتون بکنم، چون این مشکل برای همه مردم روستا پیش اومده. دور و بر ساختمون اداره پلیس هم هستن، ممکنه هر آن بیان تو. او خدای من، دارن نوک میزنن به شیشه ها. باور کردنی نیست. لطفا مراقب خودتون باشید میچ، پرنده ها یه نفرم کشتن. خیلی خب، من دیگه باید قطع کنم. چیو الکس؟ دمفاستو. نه باور کردنی نیست. چی شده میچ؟ پرنده ها به همه خونه های خلیج حمله کردن، دمفاست هم کشتن. این امکان نداره. شورستن، اون بهترین دوست من بود. اولیویا، خبر ناراحت کننده ای بود، متاسفم. چی شده کتی؟ چی شده؟ چرا پرنده ها دارن از بیرون به دیوار نوک میزنن؟ انگار راستی راستی دارم میزنم. حالا باید چیکار کنیم؟ نگران نباشید، این دیوارا زخیمه، باید میدونم از اینجا بتونم نفوذ کنم توی. الان وقتش نیست که رو احتمالا حرف بزنی. دارن نوک میزنن، من میدردم. خیلی خوب خیلی خوب، بیایید بریم تو گنجه تا دست از سرمون بردارم. بیا کسی، بریم تو اینجا. اینجا جمع صدایی نمیشنم، بکنم رفتن. پس دیگه نیست اومد گنجه بریم بیرون. نه نه زب کنید. آرمین دنبال من بیرون. اما من هنوز میترسم. جایی برای ترس نیست، حق مانچه، اونا رفتن، هیچ سر صدایی نمیشن. همینجا زب کنید تا از پنجره بیرون رو ببینم. هم مراقب باش میچ، مباد پشت شیشه باشن. رفتن، نترس. به نظر از تو سالن خونه هم رفتن بیرون. صبر کنید اونجا رو ببینم. اگه هنوز اونجا باشن بیان تو. نه نیستن، از خونه هم رفتن، دیگه میتونید راحت باشید. خدا رو شکر، بیاییم بریم اون طرف ببینیم چه خبره. بیاییم. چقدر خساره. مهم اینه که هممون سالمیم. ولی واقعا برای چی اونا دارن به ما حمله میکنن؟ اون سوزنیست و بیرون. آره سوزن، سوزن، سوزن عزیزم چی شده؟ ولی ما یه حکایتی بود تو خرید که میگفتن اگه یه نفر بچه گم وارد اینجا بشه با خودش بلا میگنه. فکر کنم یه تازه مالد بچه گم اومده اینجا، این بلا هم به خاطر اونه. مثل اینکه فرنده های حسابی بهش آتیب زد. آره کمک کن خدای من. سوزن تو حالت خوب میشه؟ ایشون یکی از دوستای منه خانم سوزان، کمک کنید و ببریمش تو، زخماشو مداوا کنید. نه نه من دیگه چیزی از عمرم نمونده، اما این زن رو از اینجا ببرید. اگه این همون تازه واردیه که من فکرشو میکنم، مقصر تموم این اتفاق همونه. اون یه شیطانه، شیطان. این چه حرفیه خانم؟
این حدی که ببرید این منو تموم بشه. شما چرا اینطوری به من نگاه میکنین؟ نکنه فکر کردی واقعا راست میگه؟ نه مولانی نه، هیچ کس در مورد تو اینطوری فکر نمیکنه، فقط مادرم یه خورده شوکه شده. مگه نمیبینی این نگاه نمیتونه فقط از سر شوکه شدن باشه؟ خیلی خوب لیدیا، اگه تو هم مثل این زن فکر میکنی که مقصر همه این اتفاقات منم، من صبح زود از اینجا میرم. نظر مادر قطعا این نیست مولانی، تو هم دیگه حرف رفتن از اینجا رو نزن لطفا. اونجا رو ببینید، پرنده و همه شون اونجا جمع شدن و سخت کنید. زود باشید دیگه آروم، خیلی آروم، بیسر شده برگرده کنید. خیلی چنبان نباید عملی از ما سر بزنه که نظر اونا به ما جلب شد، فهمیدین؟ آروم باید که مولو در پنجره ها رو با چوب محکم کنیم. خیلی خوب، حتما این کار رو میکنم. خب آروم و عادی بری تو اصلا شاید بهتر باشین از اینجا برید. همین الان به ملانی گفتم هیچ جا نمیشه رفت مامان، همترین جایی که الان داریم همین جاست، تو راه هستم، معلوم نیست چه برای سرمون بیارن. یعنی تو میگی باید همینجا بمونیم تا بکشنمون؟ مثل زن؟ من واقعا نمیدونم چی ممکنه پیش بیاد، فقط میدونم فعلا همترین جا برامون همین جاست. میچ، پس تو چی میدونی قراره چی پیش بیاد؟ تو هم مثل اون پدر بیارزتی مامان. یه لحظه نتونستم خودم رو کنترل کنم. مهم نیست، فراموشش کن. نمیخوابی ملانی؟ خوابم نمیاد، تو بخواب عزیزم. نمیتونم، میترسم، همش فکر میکنم اگه چشممو ببندم اونا ممکنه بیان سراغم. اونا فعلا رفتن، راحت بگی بخواب. شنیدی؟ آره، از طبقه بالا بود، یعنی اومدن تو؟ نمیدونم، تو همینجا بمون تا من برگردم. میخوای بری بالا؟ آره، اگه اومده باشن تو باید جلوشون رو بگیریم. بهتر نیست میچو بیدار کنی؟ نه، شاید صدای مرغ عشقا باشه. اما مرغ عشقا تو قفسن، بعدم بال مرغ عشقا کوچیکه، نمیتونه این صدا رو بده. در صورت تو همینجا بمون تا من برگردم. نه منم با تو میام. گفتم تو همینجا بمون تا من برگردم، باشه کتی؟ باشه. خوبه، صدای همون مرغ عشقا باشه، شب قفسشون افتاده بود دارن پرواز میکنن. میخوای درو وا کنی؟ مجبورم، باید مطمئن بشم تا همونجا وایسم. باشه؟ باشه. کار میکنه الان وقتی این هر پولیس به دادش بده؟ خیلی خوب، مامان شما کتی رو ببر پایین تو من بگم. بیا کتی ملانی، ملانی پس پشت در برو اون بر برد در رو بشن.
نداره. خوب نیست. میمیره. نه کتی، اون حتما خوب میشه. صورتش هم خیلی زخمی شده. خب باید ببریمش بیمارستان. چرا آتش بیشتر از اونیه که بشه تو خونه براش کاری کرد؟ اما تو همین سر شب گفتی امترین جا خونه است. نمیشه از اینجا رفت. اون موقع باز انقدر بحرانی نبود. الان ملانی حتما باید برسه بیمارستان. ولی کلی پرنده اون بیرونه. بریم بیرون ممکنه بخوشنه ما. اونا فعلا یه جا نشستن. ماشینم همینجا جلو داره. فقط کافی خودمون برسونیم به ماشین. اگه درو باز کردیم و دوباره بهمون حمله کردن. مامان ملانی باید برسه بیمارستان، متوجه این؟ راست میگه، نباید بذاریم ملانی بمیره. خیلی خوب، خیلی خوب. بگو باید چی کار کنیم تا همون کارو بکنه. فقط بدون اینکه کوچکترین سر و صدا بکنید تا نظرشون جلب بشه خودتون رو برسونید به ماشینه. کتی اول من مامانو ملانی رو میبرم، بعد میام دنبال تو. باشه؟ نه منم با شما میام، میترسم تنها بمونم. خیلی خوب باشه، نترس، با هم دیگه میریم، همه با هم. زیر بازوشو بگه بلندش کن مامان. شده همی؟ خیلی خوب، حرکت کنیم. امیدوارم بذارن بی درد سر از اینجا بریم. شش، امیدوارم. آروم آروم. فقط آروم بگیر من بیار. نه نه من نه اونا الان میکشت. نه ترس ملانی، ما مراقب تیم، فقط آروم بیار. نمیذاری یه کتاب بیفته. من مراقبتم ملانی. آروم باشو، وضعیتی نمونده. خودشون هم طاقت دارم. من کنیم آروم بیسه دو حرکت دیگه کم داریم میگیم. اون شرقی داره نگاه نیست، نگاهشو نکنی. دیگه رسیدیم. خب با احتیاط سوارش. خیلی وحشتناکه. بس خیلی خوب دیگه میتونیم بریم. کنم زودتر قلبم داره از ترس نیست. تمام شد روشش. رفتیم رفتیم. خدای من بلند شدم. زود باش می، هرچی زودتر باید از اینجا بریم. نگران نباشی، تا چند دقیقه دیگه از خلیج میری بیرون. وقتی افتادیم تو جاده اصلی چند ساعت بعدش سان فرانسیسکو.